بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انطقني بالهدى وألهمني التقوى. قال مولانا علي بن موسى الرضا عليه آلاف التحية والثناء: ما من عبد قام في آخر الليل وصلى 8 ركعات صلاة الليل وركعتي الشافع وركعة الوتر واستغفر الله سبحانه وتعالى في قنوته 70 مرة إلا أجير من عذاب القبر ومن عذاب النار ومد له في عمره ووسع عليه معيشته. صدق مولانا علي بن موسى الرضا عليه آلاف التحية والثناء. عزیزان کن ماه مبارک رمضان اطاعت و بندگی زین خدای درگاهیان و خامی و کوتاهی یدنا اصلاح باید زین عبادت و طاعت و بندگی ذریعه که الحمدلله ماه مبارک رمضان یانو ننیری اوقاتون یان تبدیلی و تغییری معمویون سید ننیری اوقاتون یانو اگر ننیرنا تنکیل خدای درگاهی عبادت باید بی توفیق مچنا عبادت باید بی توفیق متبنا دخصم ماه مبارک رمضان یانو سحری برکتی کانگن یرن سحری یانو نیتسته خدای درگاهی یانو عبادت و بندگی باید بی توفیق شد. الحمدلله رب العالمین. سحری یانو جوان اگر خدای درگاهی یانو یون سے یا الله زر نریک روایت یانو یود که عبد جوان سحری تنکیل یون سے خدای درگاهی آنوگ مناجات بس یا الله زرنا خدای طرفنا جواب یون اللو فرسوم لبیک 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 نیرین جن بنده یرا چیر گوشد نیکنا چول زره. الحمدلله دی فرصت پونگن ایران نصیب سون بهترین فرصتی نگن ایران اگر تهجد عادت مدنا نماز شب نتنفیق باید بی عادت مدنا ماه مبارک رمضان دی سحرونی برکتی که انگن یرز نماز شب باید با شروع بید قربتن الله زره شروع برگوشسین و دی ایامون که ماه مبارک رمضان یانوک سحر ینگتن نیتستتان موتو یفیق دنلا خدای درگاهی آنوک لنس عبادت و بندگی باید با عادت برگوشسین بالخصوص نماز شب که فایده من مامویتن امام زمان علیه افضل الصلاة و السلام نملاقات شکنی من بزرگ مجتهدین نیست بیان باشد که امام میز نصیحت بس امام فیقوز بیانات ملسنا تاکید بتسگلو امام میز نماز شب نه زیارت عاشورا نه زیارت جامع کبیره تخصونی که همیشه امیر المؤمنین شیعه نه چی شیعه الله همیشه عادت و همیشه روتین چوس زندگی آنو هر لمحه عادت چار گوشسین و خدا نه مناجات بار گوشسین زد نیرین جنون نماز شب من السمویت کسبم 10-15 منت گنیری زندگی وقت لنچسین و دی 10-15 منت پونگنیری زندگی برکات و نعمتونی سبب چچسین. امام رضا علیه افضل الصلاة و السلام فیق پی روایت انتی محضریان بیان سون امام فیق پز مورد گاسو چیگزیون سے دی تنفیق پا خدای درگاهی آنوگ ادا بس انجام کتتانریک خدای منان زلطف بسه کوه می عذاب بکوی کنه لنت قبر عذاب بکوی کنه لنت کوی عمر پسکتت و کوه رازن زندگی آنو رزق و روزی کمیت نه وسعت رزق شازده بد دیو دنیوی و اخروی نعمت و فضیلت من مامویت تنفیق له و تنفیق باید به طریقه و من آسان میرین جنون 11 رکعت نماز شب زر نیت بچه 8 رکعت که قرآن صلاة اللیل تنفیق این متو فیق طول رکعت نیز بسه رکعت رگیت بچه دیر گبنا رکعت نیز یونچین شفع زر صلاة و شفع زر و در رکعت نیز پو شفع نیتی که بچه و در شفع نیت باید بی فیق رکعت نیز بانوگ الحمد زرنا الحمد رگیبنا نگنه یرز قل اعوذ برب الفلق پہلے رکعت پہ زرچا و قل اعوذ برب الناس دوسرے رکعت پہ زرچا دیو سون 10 رکعت آخری ایک رکعت کو کہ من امپورٹنٹ و مهم ایران صلاة الوتر زر باید بی آخری رکعت کو و ده آخری رکعت پو رکعت چیچیک منمید یان تکبیرت الاحرام تانچا الحمدلله رب العالمین سوره حمد پوزرچا و دیر گبنا یرز قل هو الله تزر نری و دیر گبنا قنود لنچا قلوت لنا قنوت یانو خدای درگاه یانو لخبزون چا لخبزون نانگن یرز خدای درگاه یان استغفار بسنان نتی که کفون مؤمنات 40 نفری مینگلن چا
عزیزان کل من مهم 40 نفر من چه دنیاتی که نرگل دوتوک و چه دنیاتی که یود زنده یود گامی مؤمناتی من لما یود پا و دیوان قسم چک سلی رحم قسم چکین اگر یران تو پچانگن چمدنا اگر یران فون بانگن چمدنا ده مؤمن من پو یری بابا عزیزی یری اپون اپی مؤمنات من پو قرآن تنفیقان لنا دیو سلی رحم بان تخصين 40 مؤمن نام لنا تنفيق يانوغان يرس قنوت صلاة وتر يانوغ اللهم اغفر لفلان اللهم اغفر لفلان اللهم اغفر لفلان در 40 نفر من لنجا ودي من لنرجعنا خداي درجاه يانوغان يرس فراردون جو استغفار بچا استغفر الله ربي واتوب اليه استغفر الله ربي واتوب اليه 70 مرتبه استغفار بچا واستغفار بس رجعنا أننا يرز فراردون ملجأ اللهم إن هذا مقام عائد بك من النار ودي فراردون خداي درجاه يعني قنوت صلاة وتر يعني أننا يرز ملجأ ودي رجعنا فرا سمجا أننا يرز على عفو زرجا ده وقت یانوگان رس تسبیح پویونی لقبه پرستی چه و تنگ لقبه زود بس آسمان طرف لجخسه دعا بچه و دی نماز شب و اگر انسان لا طاقت بدنا چیمی یود مریض یود لنگس دو پنجن مامد دی صلاة وتر قنوت پمامو یود پنا سادوک سے بانگن چاسی مستحبی فیقین سادوک سے بانگن چاسی و اگر کتو دیول چینته دو نچانگن چامن دوک زر نرینگیرین چانون عادت بشنگن ایرا صلاة فیق یعنی صلاة الليل تنفيق بكرون يانا شامل شيء فلس كم از كم ركعات نيس صلاة الشفع بتابوس وتر ركعات تيجي بتابوس يا أگر دوان ينتم بدنا موتو يفيق الله صلاة الليل تنفيق بدر قربة إلى الله زره ركعات نيس تابوس اگر ان شاء الله توفیق سونس خدای درگاه امیر جوان مسلم بمونس اگر خدای درگاه هم تنفیق بچشنا حقیر گناهگاران دعا نیت و سلام علیکم و رحمت الله